This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 38. Exercise 38. گفت و شنود. Dialogue. سلام علیکم. سلام. حالتون چطوره؟ ممنونم. خیلی خوبم. حال شما چطوره؟ من هم خوبم. خیلی متشکرم. حالا ایشون حالا بهتره؟ بله. بهترن خدا رو شکر. ببخشین. اون آقا و خانم کیه؟ آقای ایزدی و خانومشون. دوست شما هستن؟ بله، دوستای خوب من. دوستای خودتون یا دوستای برادرتون؟ دوستای خود من. آقای ایزدی، بفرمایید اینجا. ایشون آقای ایزدی، خانم ایزدی. خوشوقتم. بفرمایید. خیلی ممنونم. ایشون خانم دکتر پروین صفا هستن. ببخشین. شما بچم دارین؟ بله، ما 3 بچه داریم. 2 پسر و 1 دختر. چند سال دارن؟ پسرامون یکیشون 20 سال داره و اون یکی 17 سال. دخترمون 11 سالشه. ببخشین. روزا کجا میرن؟ پسر بزرگمون میره دانشگاه تهران. پسر کوچکترمون میره دبیرستان ابن سینا و دخترمون دبستان رازی. ببخشید، ساعت چنده؟ 9:20. خدا حافظ. خدا نگهدار.